إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون توفیق قبولی طاعت رو آرزو می کنم. ماه مبارک رمضان هست و ماهی پر خیر و برکت که از خداوند برای تک تک شما آرزوی قبولی طاعت رو می کنم و توفیق به انجام طاعت. ماه رمضان یا روزه راهی است برای رسیدن به رضوان و بهشت خداوند. حدیثی از پیامبر رو در هفته گذشته خوندیم. این بار باز هم روایت‌های دیگری از این حدیث رو میخونم برای تأکید به این که راه دخول در بهشت حتما روزه هست. روزه یکی از عبادات بسیار بزرگی است که خداوند اون رو وسیله‌ای قرار داده است که انسان به اون درجه بالا و اون مکانت بالا برسد. خداوند همه راه‌ها و همه طریق‌های مختلف رو برای رسیدن به رستگاری و فلاحت و جنت خداوند فراهم کرده است برای ما و میسور و مقدور هست برای همه انسان ها. کسی محروم نیست از این که داخل بهشت شود مگر اینکه خودش بخواهد که خودش رو محروم کند. و چه فراوانند کسانی که از این نعمت بزرگ میگذرند و خودشون رو محروم میکنند. حدیث این گونه است که میفرماید من ختم له بصیام یوم دخل الجنه. هر کسی که عمرش با یک روز روزه تمام بشود داخل بهشت شده است. معنی این حدیث پیامبر اکرم و این مژده بزرگ چی هست؟ ببینیم علامه بزرگ مناوی رحمه الله این گونه میگه که هر کسی که یک روز روزه بگیرد و در اون روز از دنیا برود و عمرش به پایان برسد در حالی که روزه است، یا بعد از افطار دنیا را وداع بگوید تا عمرش به پایان برسد، همراه با سابقین اولین داخل بهشت می شود، یعنی بدون هیچ حساب دیگری. و این توفیق رو خداوند به هر کسی نمی دهد مگر کسی که خالصانه لله روزه گرفته باشد، خالصانه لله این راه رو طی کرده باشد و خداوند آگاه بر دل بندگانش است و می داند که این شایستگی و این توفیق را به چه کسی باید بدهد و به چه کسی می دهد. حدیث دیگری از طلحه بن عبیدالله هست که روایت میکند، میگوید که یک اعرابی اومد خدمت پیامبر اکرم در حالی که چیزی بر سر نداشت، یعنی نه کلاهی نه عمامه‌ای نه شماغ عربی، هیچ کدوم از اینا نبود، حاصر الرأس بود. و حاصر الرأس بودن معنی دارد در اونجا همه چیزی بر سر میگذاشتن، یا عمامه یا هر چیز دیگری که نشانی از احترام، نشانی از وقار، نشانی از این هست که مکانت خودش رو حفظ کرده است. اما وقتی کسی که حاصر الرأس است، یعنی عجله دارد و دنبال کار مهمی هست و مسئله‌ای بسیار براش مهم هست. ببینیم این کار بسیار مهمی که داشته است چی هست، چه چیزی براش اینقدر مهم بوده که این گونه با سر برهنه به خدمت پیامبر اکرم علیه السلام رسیده از این مرد. میفرماید که گفت که یا رسول الله، ای پیامبر خدا، اخبرنی ماذا فرض الله علی من الصلاه. گفت که به من بگو ببینم خداوند چه چیزی رو، چه نمازهایی رو بر من فرض کرده است. پیامبر فرمود 5 فرض نماز هست، این 5 وقت فرض است بر تو که نماز بخونی، مگه اینکه بخوای که روزه نماز سنت بخونی و تطوعی و دل بخواهی بخوای نماز بخونی، ولی فرض همین 5 فرض هست. بعد سوال گفت یا رسول الله، از روزه چه چیزی بر من فرض است؟ پیامبر فرمود در هر سال 1 ماه روزه بر تو فرض هست، مگه اینکه بخوای روزه دل بخواهی و سنت بگیری. سپس گفت که ای پیامبر خدا، زکات چی بر من هست؟ گفت که زکات هم این هست که پرداخت کنی اونی که از مالت داری. و شرایع اسلام رو یکی یکی پرسید و پیامبر همه رو یکی یکی جواب داد. نماز و روزه و زکات و حج و واجبات رو پرسید. بعد این مرد گفت که والذی اکرمک لا اتطوع شیئا ولا انقص مما فرض الله علی شیئا. گفت که قسم به کسی که تو رو مکرم کرده است به این که
چنین بزرگ هستی، قسم به اون خدایی که این مکانت و بزرگی و اکرام رو به تو داشته است، چیزی از اونی که خداوند بر من فرض کرده است کم نخواهم کرد و چیزی هم اضافی انجام نخواهم داد، فقط همونا رو انجام میدم که بر من فرض است. پیامبر اکرم علیه السلام گفت که افلح این صدق، و در روایت اومده دخل الجنة این صدق. خیلی مهم هست پیامبر، شهادت و گواهی پیامبر برای این مرد که از جمله اون قضایایی که این مرد تعهد داد و در نزد پیامبر اکرم علیه السلام قسم یاد کرد برای اون، این بود که رستگار است این انسان اگر راست بگوید، یعنی اگر عمل کنه به اون حرفی که زد، اگر نماز و روزه و بقیه شرایع رو انجام بدیم، همون فرض رو هم انجام بدیم، بهشت برای ما مضمون است، ولی اون فرض رو درست انجام بدیم. یکی از اونها روزه هست. روزه راهی برای رسیدن به بهشت هست. هر کسی که عاشق این هست که به بهشت برسد، اون کسایی که دارن دعا میکنن، اون کسایی که دلشون میخواد به این وضعیت بسیار عالی برسن، به این جایگاه بزرگ برسن، به رستگاری برسن، چیزی که همه بزرگان برای اون تلاش کرده اند، کسانی که سابقین اولینی که هجرت کردن، جهاد کردن، جانشون رو دادن، مالشون رو دادن، برای اونجا بود، برای رسیدن به رضایت خداوند که بهشت مظهر اون هست، نمونه اون هست و نشانی این هست خداوند از کسی راضی باشد اون رو داخل بهشتش میکند. شاعری بهشت رو این گونه وصف کرده است و از زبان بهشت داره صحبت میکنه، میگه اتطلب مثلی و عنی تنامو، میگه آیا چیزی مانند من رو طلب میکنی و در حالی که میخوابی و طلب نمیکنی، تلاش نمیکنی و کوشش نمیکنی که به اینجا برسی. و نوم المحبین عنا حرامو، اونایی که محب و دوستدار ما هستند و بهش رو دوست دارن، خواب برشون حرامه، نباید استراحت کنند، باید تلاش کنند برای اینکه به اینجا برسند. چیز با ارزش رو باید براش جهاد کرد، تلاش کرد، کوشید تا به اونجا برسی. لأن خلقنا لكل امرئ، میگه همانا ما خلق شده ایم برای هر آدمی که کثیر الصلاة براه الصیام، میگه کسی که بسیار نماز میخونه و روزه میگیره مانند اون کسایی که اهل نماز و روزه هستند به این جایگاه بزرگ میرسند و به این بهشت دست پیدا میکنند. پس راه دخول بهشت روزه هست. روزه یکی از راههای دخول بهشت است و این راه رو بر خودتون نبندید، بلکه اون رو هموار کنید با گرفتن روزه های صحیح و استمرار بر اونها. روایتی است که رسول الله علیه السلام فرمود در مورد همین بهشتی که نتیجه اجر و ثواب کسانی است که طالب اون هستند و روزه میگیرند، این فی الجنة غرفا یرا ظاهرها من باطنها و باطنها من ظاهرها اعدها الله لمن اطعم الطعام و الان الكلام و تابع الصيام و صلى باللیل و الناس نیام. خیلی حدیث جامع و بسیار زیبایی است که باید به اون توجه کنیم. ببینید در 4 کلمه تمام معانی جامع و زیبا رو در اینجا فرموده است که شامل همه جنبه‌های مختلف زندگی می شود. فرمود در بهشت قصرهایی هست که از بیرون داخل اون پیدا و از داخل بیرون اون پیداست، یعنی اینقدر زیبا و بلورین و شفاف هست و در جمال اون چنین وصفی رو پیامبر فرموده است. فرمود خداوند اون رو آماده کرده است برای کسانی که، چه کسانی؟ فرمود اطعم الطعام، کسی که داره غذا میده به کسانی که نیاز دارن، غذا میده به نیازمندان، به گرسنگان غذا میده. و الان الکلام، و در سخن گفتن خشونت به خرج نمیده، بلکه اهل لین و رفق هست، با دیگران به خوبی صحبت میکنه، با دیگران به نیکی صحبت میکنه و دستور به صحبت درست کردن در قرآن کریم هم بسیار فراوان هست. و سپس فرمود و تابع الصیام، سومین صفتی که اینها دارن اینه که روزه رو هم پشت سر هم میگیرن. تابع الصیام یعنی زیاد روزه میگیرن، زیاد اهل روزه هستند. و صلی باللیل و الناس نیام، و شبها نماز میخونه در حالی که دیگران خوابند. اون کسی که شب بیدار میشه برای نماز خوندن. ماها ببینید در این ماه مبارک رمضان فرصتی پیدا شده که شب رو نماز بخونی،
قیام شب رو داشته باشی و نماز تراویحی که از اونها هست بعد نماز قیام رو میخونی. اما خیلی از ماها چقدر از فرصت‌ها رو از دست میدیم به خاطر اینکه مشغول بازی هستیم، مشغول نگاه کردن به فیلم هستیم، مشغول نگاه کردن به در مواقع تواصل اجتماعی فعال و حضور داریم و ساعت‌ها و ساعت‌ها و ساعت‌ها رو از دست میدیم از لحظات بسیار مبارکی که در شب باید حتما اون رو به عبادت خداوند و طاعت مشغول باشیم، اون رو در چیزهای دیگری ضایع میکنیم. ثروت ما عمر ماست، ثروت ما وقتها و لحظه ها و دقیقه ها و ثانیه هایی است که ما داریم صرف میکنیم. باید مواظب باشیم. خداوند مژده داده است به اون کسی که شب را بیدار می شود و نماز می خواند. حالا بگذرد در اون لحظات چه لحظات مبارکی است که در وقت دیگری صحبت از اون خواهم کرد که در شب لحظاتی است که خداوند مستقیما با بندگانش ندا در می دهد که کسی هست دعا کند که اون رو اجابت کنم، کسی هست که ندا دهد که اون رو جواب دهم، کسی هست که بخواد اون رو نجات بدهم و طلب کند. هل من سائل فاجیب و هل من مستغفر فاغفر له. آیا کسی هست که طلب مغفرت و بخشش کند که من اون رو ببخشم؟ اون لحظات و ساعتها رو ما چگونه صرف میکنیم، چگونه از دست میدیم؟ تا صبح بیداریم، تا لحظات دیری از شب بیدار هستیم و یا در گروه های تواصل اجتماعی صرف میکنیم اونها رو، یا داریم پای فیلم و سریال و بقیه مسائل دیگه نشستیم، در حالی که لحظه لحظه و ثانیه ثانیه این ماه مبارک رمضان بزرگترین غنیمت هست که اگر کسی اون رو از دست بدهد محروم ترین آدم هست و خسارتمندترین و زیانبارترین هست، که ما نباید این لحظات رو از دست بدیم و باید به دنبال رسیدن به اون تلاش کنیم. باز هم در این سخن خواهم گفت، در وقت دیگری باز هم در این صحبت خواهم کرد که ما چقدر باید به این اهمیت بدیم. ببینید امام بخاری حدیث رو از سهل بن سعد روایت کرده است که در بهشت مردم خود میبینند، خونه های بهشتی رو میبینند مانند ستارگان آسمان درخشان و زیبا میبینند و این وعده است که خداوند به کسانی داده است که اهل بهشت و رضوان خداوند هستند و خواهان دخول به این بهشت هستند. راه دخول بهشت هموار و میسور است برای همه کسانی که خداوند توفیق در که ماه مبارک رمضان رو بهشون داده. ما رمضان رو دریافته ایم، یعنی به اون رسیده ایم. خداوند این عمر را به ما داد و این توفیق رو داد که این در این رمضان زنده باشیم و رمضان برسد و این رمضانی که ما رو به بهشت میرسونه، در نتیجه اون رو لحظه لحظه اون رو از دست ندیم. خداوند فرصت رو به ما داده است، شاید این فرصت دیگر تکرار نشود، شاید این لحظات برای ما دیگر تکرار نشود و از خداوند بخواهیم که این لحظات رو به ما بدهد و عمر ما رو هم مختوم کند به روزه‌ای که میگیریم و همیشه از خداوند بخواهیم که این رو به ما بدهد. این تشویقی که خداوند میکند و در حدیث پیامبر آمده است که اگر کسی یک عمرش با روزه ختم شود داخل بهشت میشود، به این معنی است که روزه رو زیاد بگیرید، زیاد روزه بگیرید. به این معنی است که اهمیت بدید بین، چون ما نمیدونیم در کدوم لحظه است که عمر ما به پایان میرسد. پس هر روز روزه بگیریم یا روزهای زیادی رو روزه بگیریم که این ما رو به اون سرانجام زیبا و اون نهایت بسیار خوب خواهد رسوند. در این که ماه مبارک رمضان راه دخول بهشت هست و هموار شده است برای ما، برای همه هموار شده است. ببینید همین که ماه رمضان طلوع می کند، خداوند به همه این فرصت رو میده. با طلوع هلال ماه رمضان همه مردم دارای یک ثروت، یک فرصت بسیار بزرگ می شوند که اون چیزی که دلشون می خواهد بهش برسند، اون چیزی که خواهانش هستند بهش برسند. از همه خیرها و برکتها و از همه اونها مهمتر راه وارد شدن به بهشت بری نیست که آسمان ها و زمین پهنای اوست. آسمان ها و زمینی که هنوز ما عمق اون رو نمیدونیم پهنای این بهشت است. بگذر از این که چه چیزهای دیگری در انتظار انسان هست از نعمتهای بهشتی. تنها این نیست، این که انسان بداند خالق هستی اون رو دوست داره
و میتونه خداوندش رو ملاقات کنه و میتونه به بالاترین درجات برسد، میتونه همنشین سابقین اولین باشد از مهاجرین و انصار و بقیه صالحینی که در اونجا هستند، خود نعمت بسیار بسیار بزرگی است. نباید اون رو دست کم گرفت و نباید به اون بی‌توجهی کرد. حدیث رو من قبلا براتون خوندم که فرمود که این حدیثی است که بزار روایت کرده است. گفت که اون مردی که اومد خدمت پیامبر گفت که یا رسول الله ارأیت ان اشهدت ان لا اله الا الله وانك رسول الله وصليت الصلوات الخمس واديت الزكاة وصمت رمضان وقمته فمن انا. گفت که ای رسول خدا، اگر من اومدم گواهی دادم که خداوند یکتا تنها معبود به حق است و همچنین گواهی دادم که تو رسول و فرستاده خدا هستی و نماز 5 فرضم رو خوندم، زکات مالم رو دادم و روزه رمضان رو گرفتم، من در چه مقام و در چه جایگاهی هستم؟ اگه این کارا رو انجام دادم در کجا هستم؟ ببینید چقدر آسان هست. همه شما مسلمانان، همه شما شهادت میدهید به یکتایی خداوند، همه شما شهادت میدهید به نبوت پیامبر و رسالت پیامبر و همه شما نماز میخونید، روزه میگیرید، زکات مالتون رو میدید. هستند کسانی از مسلمانان که در انجام این فرایض کوتاهی میکنند، در خوندن نمازاشون کوتاهی میکنن، در گرفتن روزه و دادن زکات مالشون طمع مال باعث میشه این کارو نکنند، ولی عمدتاً بیشتر مسلمانان این صفات رو دارن. چقدر مهم هست که ما واقعاً در وقتی که داریم این عبادات رو انجام میدیم این لحظه رو در ذهن خود حاضر کنیم و اون اجر عظیمی که برای این انسانها در نظر گرفته شده است رو به ذهن خودمون بیاریم و دربارشون فکر کنیم. اگر روزه میگیری، پیامبر فرمود من صام رمضان ایمانا و احتسابا. احتساب یعنی چی؟ یعنی اینکه تو برای اجر این کار رو بکنی، برای اینکه خدا سپاس و خداوند رو کرده باشی. یادت باشه برای عادت این کار رو نکن، برای اینکه دیگران بگن روزه است روزه نگیر، برای اینکه دیگران بگن کاری بکن نکن، بلکه فقط برای خداوند این کار رو بکن. اگه به خاطر رضایت خداوند این کار رو کردی و اجر و ثوابی که خداوند برای تو در نظر گرفته این عبادت رو انجام دادی، بدان که قطعاً از اهل بهشت هستید. دیدید چگونه آسان هست؟ ببینید چقدر آسان ما میتوانیم به جنت خداوند دست یابیم. این برنامه امروز ما بود. به پایان رسید برنامه امروز ما. تا برنامه دیگر همه شما را خدا بزرگ میسپارم و موعد ما روز دیگر، برنامه دیگر در راه بهشت. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.